سلام بچه‌ها، خوش اومدید به این ویدیو. من هودی سید هستم و خیلی خوش اومدید به اولین ویدیو لانگ از کانال من. و موضوع این ویدیو اینه که من کیم و اصلا اسمم چرا هودی سفیده، من چند سالمه و از کی فعالیت کردم. خب بذارین با این شروع کنم که من قبلا توی اینستاگرام یه کانال یا به قول بعضی پیج داشتم که اسمش امبلا چنل بود. هدف اون پیج چی بود؟ ساختن انیمیشن های لگویی. خیلی خوب پیش رفت و من نزدیک 1K شده بودم، اما به دلایلی اینستاگرام پیج منو بست و گفت که تو تا 1 سال نمیتونی دست به پیجت بزنی. من گفتم خود چرا؟ هیچی دیگه، اون پیج بسته شد. خلاصه خیلی وقت بود که به این سری نزده بودم و غافل بودم از اینکه میشد یه کار دیگه ای هم کرد. جست که یکی از دوستان گفت که آقا برو ماینکرافت بازی کن، خود ویدیو بگیر و ویدیو بساز، شاید یه چی شد، یه فلان شد. من گفتم آره میارزه، بذاری برم امتحانش کنم و این شد که الان من اینجا هودی سفید. چرا اسمم اینه؟ بچه بخاطر اینکه من از کسی نمیخواستم کپی کنم یا تقلید کنم، از اسکینم برداشتم و این شد هودی سفید ما. اسمم چیه و چند سالمه؟ بچه اسم من مهیار هستش و 15 سالمه و ممنونم که شما تا آخر این ویدیو رو نگاه کردید. دم همتون گرم. بازم با وجود این که تازه شروع کردم یه لایک و سابسکرایب بزنید. خدا نگهدار همتون.